آزادی و بهره‌مند بودن از حقوق شهروندی حق هر انسان است، چیزی که جمهوری اسلامی در 45 سال گذشته از تک تک ایرانیان سلب کرده است. ایرانیانی که فعالیت سیاسی می‌کنند، فعالیت مدنی می‌کنند، بازداشت می‌شوند، مجبور به ترک ایران می‌شوند، به ترکیه مهاجرت می‌کنند و پناهجو می‌شوند، در اونجا زندگی سختی دارند. این پناهجویان بر این باور هستند که کسانی که تفکرات ملی و ملیگرایی دارند سخت‌تر از دیگر پناهجویان زندگی می‌کنند. آیا این گونه است یا نه؟ مهمان‌های این قسمت ساسان رحیمپور، آرش قنبری و آزیتا قنبری از ترکیه هستند. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. آزیتا، از تو شروع میکنم. چی شد که پناهجوی ترکیه شدید؟ اصلا چی شد که از ایران مهاجرت کردید؟ من در راستای انقلاب زن زندگی آزادی توی ایران و حمایت از آرش، اطلاع رسانی در مورد پرونده‌های آرش توی اصفهان دستگیر شدم. بعدش هم پرونده‌های خیلی سنگینی برای من تشکیل داد قوه قضاییه اصفهان، اتهامات خیلی سنگینی به من زدن و من بعد از اینکه به غیر وثیقه آزاد شدم بلافاصله ایران به مقصد ترکیه ترک کردم. الانم در شرایط پناهجویی بسیار سختی هستم توی ترکیه به همراه برادرم. خب برادرش آرش قنبری، تو بگو ببینم که همه چی گویا زیر سر شما بوده. بله، من از سال 96 فعالیت می‌کردم بر علیه جمهوری اسلامی تا سال 1401، یعنی 4 ماه بعد از ماجرای قتل مهسا امینی در شهرضا در منزل شخصیم دستگیر شدم و 4 تا پرونده سنگین برای من ساختن: توهین به مقدسات، تبلیغ علیه نظام، ایجاد ناامنی به قصد برهم زدن امنیت ملی، تشویش اذهان عمومی. حالا یه سری جزئیات دیگه هم داشت که حالا حضور ذهن ندارم چه جور پرونده‌ای بود که مدارک همشون هم دارم. و بعد از 4 ماه که آزاد شدم و همون عفو رهبری و همون عفو نمایشی بود که به همه بچه‌ها دادن و به من هم دادن و من وقتی اومدم بیرون دوباره دست بر نداشتم و 3 ماه بعد دوباره دستگیر شدم و نهایتا 9 ماه بازداشت بودم که 3 ماه انفرادی بودم و نهایتا 9 ماه بازداشت بودم که 1 سال حبس بهم دادن به خاطر تبلیغ علیه نظام، ولی پرونده توهین به مقدسات هم هنوز بازه. و من وقتی اومدم بیرون قبل از اینکه ممنوع خروج بشم اومدم به ترکیه و اینجا درخواست پناهندگی دادم که اینجا هم هنوز جوابی به من ندادن، هیچ مدرکی به من ندادن، هیچ گونه حمایتی از من نمیشه، نه کیملیک به من دادن و فعلا هم همینجوری بلا تکلیف موندم. خب ساسان شما؟ من هم بعد از اتفاقات سال 1388 توی شیراز دستگیر شدم، مدتی رو در بازداشتگاه ها بودم و حالا یک سری فعالیت های سیاسی رو داشتم. بعد هم به خاطر تغییر دین و فعالیت های عقیدتی و مذهبی که داشتم سال 2018 بعد از یورش نیروهای امنیتی به خونمون مجبور به فرار شدم. به خاطر اینکه ممنوع خروج بودم به صورت قاچاق وارد ترکیه شدم، دستگیر شدم. حدود 4 ماه رو در کمپ‌های بازگشت پناهندگان به سر بردم، ولی به دلیل وضعیت جسمی و بیماری که داشتم از کمپ آزاد شدم. به شهر کایسری منتقل شدم، درخواست پناهندگی دادم. در سال 2019 درخواست پناهندگی من در اداره مهاجرت یا کوچه‌درسی شهر کایسری ثبت شد و بعد از اون در سال 2020 بعد از مسابقه اصلی که انجام شد پرونده من به UNHCR ارجاع داده شد. در دسامبر 2020 قبولی UN رو دریافت کردم. در ژانویه 2021 هم قبولی کشوری UN رو دریافت کردم و پرونده‌ام برای انتقال به کشور سوم ارجاع داده شد که متاسفانه به یک باره بعد خلاف تمام موازین و قوانین بین المللی 4 ماه پیش در فوریه 2024 به یک باره پرونده من مورد بازبینی دوباره قرار گرفت از طرف اداره مهاجرت و این پرونده ریجکت شده و الان در شرایط بسیار سخت و در خطر دیپورت به ایران قرار دارم. خب نگاه کنید بچه‌ها، چند تا نکته بگم بعد بیام سراغ سوالاتم. تا اینجا هر کدوم 1 دقیقه حدوداً 1 دقیقه در مورد مشکلاتتون، در مورد اینکه چگونه اومدید بیرون و چه اتفاقاتی واسهتون افتاده صحبت کردی که یعنی
به من اصلا اهمیتی نه که اهمیت داشته، به من اصلا ربطی نداره که واژه اهمیت واژه اشتباهی بود که به کار بردم. به من ربطی نداره که به چه دلیل اومدید بیرون، چه مشکلاتی داشتید، مشکلاتون درست بوده نادرست بوده. این که جمهوری اسلامی آزادی رو از تک تک ایرانیان سلب کرده یک چیز واقعی است. این که حق هر ایرانی است در آزادی زندگی بکنه ابتدایی ترین خواست تک تک ما ایرانیان باید باشه. ولی خب الان ستاتون طرفدار سامانه پادشاهی هستید، ستاتون مدعی هستید که ملیگرا هستید و صحبتی که دیروز کردید که سبب شد باهاتون مصاحبه بکنم و به برنامه دعوتتون بکنم این بود که آقا میگفتید که بچهای ملیگرا هیچ گونه حمایت و ساپورتی ندارن، در حالی که کسانی که طرفدار فرقه جنون هستن، کسانی که تفکرات اصلاح طلبی دارن، کسانی که نمیدونم با فاندیا و باندیا و اینجور چیزها هستن، اونها بیشتر دارن حمایت و ساپورت میشن. یکم در مورد این قضیه صحبت بکنید تا بعد سوال اصلی ما ازتون بپرسم. ساسان شما بفرمایید. ببینید جناب تنگستانی عزیز، من از نزدیک شاهد این ماجرا بودم. توی همین 4-5 ماه گذشته که پرونده خود من مورد بازبینی قرار گرفت و ریجکت شد، من در توییتر هم به صورت علنی و واضح به این موضوع اشاره کردم، ولی خب به خاطر شرایطی که اینجا داشتم و اون خطر دیپورت که بود، خیلی از دوستان از من خواستن که سکوت کنم، ولی دیگه سکوت بیشتر از این هم جایز نیست. من در توییتر به صورت علنی به این موضوع اشاره کردم که دوستان چپی ما، حالا یا هموطنان چپی ما یا گروه‌های دیگه، علنا این پیشنهاد رو به من دادن که اگر شما بخواید ما برای شما ویزا بگیریم و از این شرایط شما رو بیرون بیاریم، بیاید بشینید مذاکره بکنیم، دست از حمایت از بچهای مثلا آسیب دیده بردارید، دست از حمایت از بچهای ملیگرا بردارید، دست از حمایت از شاهزاده و پست‌های حمایتی شاهزاده و ملیگرا بردارید تا ما بتونیم برای شما ویزا دریافت کنیم. این چیزی که از نزدیک ما ملموس دیدیم اینجا، متاسفانه نه تنها من بلکه هر کدوم از بچهای ملیگرا و پادشاهی‌خواه رو، مخصوصا پادشاهی‌خواه رو بیارید و باشون مصاحبه بکنید، با این موضوع درگیر هستن که حمایت‌های گروهی به خاطر اینکه فاندی و باندی وجود نداره از ما نیست. یعنی ما الان اینجا به خاطر نداشتن شرایط بیمه درمانی یا هر چیزی تحت سخت‌ترین شرایط اقتصادی داریم زندگی میکنیم، اجازه کار نداریم، همه این مسائل هست، مسائل پرونده و اداره مهاجرت و دادگاه و این چیزا هست. هیچ گونه حمایتی از ما نمیشه و هیچ گونه صدایی نداریم. ما بار تلاش کردیم که از طریق رسانه‌های فارسی زبان بیایم و صدامون رو برسونیم و در مورد درد پناهندگان صحبت بکنیم. من 4 سال به عنوان فعال حقوق بشر و فعال حقوق پناهندگی حداقل توی شهر خودم و توی ترکیه فعالیت کردم. به خیلی هم تا اونجایی که تونستم کمک کردم، ولی متاسفانه هیچ رسانه‌ای اجازه این که ما بیایم صحبت بکنیم رو نمیدن. ولی بعد یه سری چهره‌ها و یه سری افرادی که از گروه‌های دیگه، طیف‌های دیگه و باندهای دیگه هستن، به یک باره و به یک شبه چهره فعال میشن و حضور پیدا میکنن در رسانه‌ها، صحبت میکنن، براشون رانت به وجود میاد، باند به وجود میاد و ما اصلا بچه‌های ملیگرا و پادشاهی‌خواه تو این چند سالی که من اینجا بودم و از نزدیک لمس کردم، متاسفانه مثلا مجبورن در سکوت زندگی بکنن. چرا؟ چون که با برخورد با پرونده‌های سیاسی در اداره مهاجرت ترکیه بدتر همه پرونده هاست و سلیقه ها اونجا متفاوته برای بچه‌ها و اگر شما ملیگرا باشید، چون هیچ حمایتی از هیچ سازمانی، نهادی یا حزبی رو هم ندارید، همه چیز بدتر میشه. هیچ کس نمیتونه از شما حمایت کنه که شما بتونید راحت بیاید فعالیت بکنید، توی فضای مجازی حاضر باشید. اگر هم حاضر باشید بخواید فعالیت بکنید، عاقبتتون میشه مثل عاقبت من که بعد از این همه فعالیت و بعد از داشتن تمام قبولی ها و اون روند اداری مورد تایید سازمان های حقوق بشری و بین المللی، با اینکه قبولی هم داشتین، پروندهتون رو به راحتی میتونن با ساختن یک پرونده فیک امنیتی ریجکت کنن و شما رو دیپورت کنن به ایران. این مسئله‌ای که من تو این چند سال گذشته ملموس تو این 7 سال حداقل باش دست و پنجه نرم کردم و از نزدیک دیدم که بچهای پادشاهی‌خواه و ملیگرا هیچ رسانه و هیچ جایی رو ندارن که بتونن بیان صحبت کنن و دردهایی رو که اینجا دارن تحمل میکنن رو ارائه بدن. هستن دوستانی که بالای 10 سال 11 سال یا 12 سال اینجا هستن و هیچ اتفاقی نیفتاده براشون و هیچ جایی هم از هیچ حمایتی ازشون نشد. آرش شما؟ خب من که توی زندان بودم و 3 ماه که اومدم بیرون و هیچ وقتم دنبال ویزا و این چیزا نبودم خداییش، و تا زمان که احساس کردم که جونم در خطره و باید از کشور خارج بشم. و وقتی هم که اومدم اینجا، خب اکثرا بچه‌هایی که حالا چپول بودن و اینا رسیدن به اروپا، ولی خب منی که توی زندان به شاهزاده وکالت دادم
و همیشه هم طرفدارش بودم و هستم و خواهم ماند. ولی خب هیچ گونه حمایتی از طرف بچهای پادشاهی‌خواه از ما نشده. حتی من توی انفرادی 3 ماه توی انفرادی بودم و یک وضعیت خیلی غیر بهداشتی بود که من مریض شدم و یک کیست مویی پیدا کردم و همین 20 روز پیش جراحی کردم و همینم حقیقتا توی هزینهش موندم و کلی قرض و قله کردم و 1 ماه فقط درگیر این بودم که بتونم هزینه این جراحی رو جور کنم. خب حالا نمیدونم حالا اسم بیارم یا نه، ولی خب اونطور که باید از بچهای پادشاهی‌خواه حمایت نشدم، اونطوری که باید انتظار داشتم حمایت نشدم متاسفانه و الانم که توی ترکیه بلا تکلیف هستم و 3 ماه اینجام و وقت پاسپورتم هم تموم شده و انتظار دارم که حالا بچهای پادشاهی‌خواه یک کمکی به من بکنن که بتونم از این وضعیت نجات پیدا کنم. آزیتا جان شما؟ ببینید من قبل از آرش اومدم ترکیه، حدوداً دیگه 2 ماه دیگه میشه 1 سال که من توی ترکیه هستم. متاسفانه تجربیاتی که من داشتم اینجا یعنی فوق‌العاده وحشتناکه. چیزهایی رو که من دیدم و حتی با بچه‌هایی که زندگی کردم اینجا، بله دقیقاً درسته، هم ساسان جان هم آرش جان درست میگن. یعنی واقعاً من خودم با هزینه‌های شخصی خودم اومدم بیرون و از لحظه‌ای که توی زندان دستگرد اصفهان یک برگه وکالت به پیشنهاد من یعنی و به خواست خود آرش ما وکالت دادیم به رضا شاه دوم شاهنشاه قانونی ایران، از همون لحظه از قاضی تا بازپرس تا بازجوی پرونده و تمامی عوامل اینها، گماشته هاشون در خارج از مرزها، صادراتی هاشون، یه حجمه رو به سمت من و آرش شروع کردن، بایکوتمون کردن، بهمون توهین کردن، تخریبمون کردن. کلی من تو ترکیه تهدید شدم. اصلا خیلی اتفاقات ناگواری برام توی ترکیه افتاد که خیلی در جریانش هم هستن و متهم شدم مثلا به خیلی مسائل دیگه. فقط صرفا به خاطر همون وکالتنامه بود، به خاطر حمایت ما از شاهزاده بود و ما به نظر خودم که سمت درست تاریخ ایستادیم و هیچ کار اشتباهی نکردیم، ولی واقعا هیچ حمایتی تا این لحظه از من و آرش نشده. خب نیا کنیم بچه، من یکم صحبت کنم که ساکت نبوده باشم که سرطان دل بگیرم. اصولا زیاد نمیتونم سکوت بکنم و ساکت باشم، زبونم نچرخید. آقا نگاه کن در لابلای، اولا که دمتون گرم از اینکه بر این باور هستید که نقطه درست تاریخ ایستادید. چقدر خوبه از اینکه در قسمت درست تاریخ ایستادید. ولی خب این که نمیدونم، من در لابلای صحبت تک تکتون گفتید که آقا نمیدونم به شاهزاده وکالت دادید. خب چون که به شاهزاده وکالت دادید، شاهزاده وظیفه این رو نداره که به عنوان یک رهبر سیاسی، این تصور خیلی تصور اشتباهی است. نمیگم شما این تصور رو دارید، ولی دارم کلی صحبت میکنم. این تصور اشتباهی است که نمیدونم آدم‌ها انتظار داشته باشن که شاهزاده بیاد نمیدونم دنبال کارهای ویزای بچه‌ها باشه، شاهزاده بیاد دنبال نمیدونم این باشه که بچه‌ها بتونن از ترکیه نجات پیدا بکنن. این وظیفه گروه‌ها، جبهه‌ها، نمیدونم حزب‌های ملیگرا و پادشاهی خواست که باید این کارها رو انجام بدن. شاهزاده وظیفه‌اش چیز دیگه است. اینکه همه انتظار دارن این روزها نمیدونم شاهزاده باشون تلفنی صحبت کنه، شاهزاده باشون نمیدونم در ارتباط باشه، شاهزاده پیگیر کارشون باشه. آقا انقدر انتظار رو از یک رهبر سیاسی فرقه جنون پایین آورده که حتی بچه‌هایی هم که تفکرات ملی دارند، طرفدار سامانه پادشاهی هستن، به اشتباه این تصور رو پیدا میکنن که آقا وظیفه شاهزاده است. آیا الان بذارید اصلا اینجوری مطرح کنم، تصور میکنید که آیا اصلا وظیفه شاهزاده است که بیاد دنبال کار شما باشه یا احزاب و گروه‌های ملیگرا و پادشاهی خواه؟ آزیتا جان شما بفرمایید. ببینید خود شاهزاده رضا شاه دوم قبلا فرمودن، گفتن که اعلام کردن به پناهنده‌های ترکیه، بچه‌های ملیگرا فارغ از گرایش‌های سیاسیشون کمک کنید، حمایت برسونید، مشکلاتشون رو برطرف بکنید. حالا کما اینکه دوستانی هستن تلاشایی میکنن، سخاوتمندانه هموطنانمون پیگیر هستن، در حد توانشون جزئی از لحاظ عاطفی حمایت میکنن. ولی بحث من اینه که ما از زمانی که وکالت دادیم به ایشون، از زمانی که توی زندان بودیم، توی بازجویی ها بودیم و تا زمانی که هنوز ما احکام قطعی برامون صادر نشده، توی بعضی از پرونده ها به ما حکم دادن. میگم دشمنی ها با ما شروع شده. منظور من این نیست که شاهزاده بیان تلفنی با ما صحبت بکنن، ایشون خب مشغله‌های خودشون دارن، گرفتاری‌های خودشونو دارن. ما به خواست خودمون و به خاطر اینکه جون خودمون رو نجات بدیم از ایران خارج شدیم، توقعی هم نداریم. صحبت من این هست که از اون زمان حجمه ها به سمت ما شروع شده، توهین ها و تخریب ها شروع شده، بایکوت کردن ها شروع شده.
خب نگاه کن آزیتا، این که میگه که مشغله خودشون دارن، من سخنگوی شاهزاده نیستم، ولی خب این گونه میتونم پاسخ این جملت رو بگم که مشغله شاهزاده دغدغه ایران، فردای ایران. در نتیجه بعد میگی وکالت دو بار تاکید کردی که وکالت دادی، واسه ایران وکالت دادی، واسه شاهزاده وکالت دادی. من تصور میکنم که شما برای فردای ایران وکالت دادی. وقتی که برای ایران وکالت دادی دیگه از کسی که وظیفه‌اش نمیدونم پدری کردن، وظیفه‌اش رهبری، وظیفه‌اش اینه که بیاد ایدئولوژی های چپ اسلامی و اون چیزهایی که روز به روز داره حمله میکنن به سامانه پادشاهی و به ایران رو بیاد داخل سخنرانی هاش، داخل مصاحبه هاش، داخل اون برنامه هایی که داره میریزه، داخل اون دیدارهایی که داره، داخل این مسائل بیاد اونها رو خنثی بکنه. به این رو از این جهت میگم چون در ماهای گذشته با خیلی از بچهای پناهجو، حالا آفریکورد در عالم دوستی و اینها صحبت کردم، یا اینکه با خانواده‌هایی صحبت کردم. آره شاهزاده نمیاد، چرا به ما زنگ نمیزنه؟ آقا شاهزاده 24 ساعت در شبان و روز داره کار میکنه، استراحت باید بکنه، نمیدونم در سفر هستن. همه این چیزها رو باید در نظر بگیرن. ساسان شما بفرمایید. اتفاقا جناب تنگستانی، من شدیداً موافق این مسئله هستم. من کوتاهی رو از طرف احزاب و گروه‌های ملی‌گرا می‌بینم در این زمینه. ببینید شاه یک کشور و شاهزاده یک کشور وظیفه اون اصلی که ایشون بر عهده دارن اینه که اون نقطه اتحاد باشن. اون وظیفه تاریخی هم که برای شاه در تاریخ و تمدن ما تعریف شده اینه که ایشون یک نقطه اتحاد و یک نقطه همگرایی و تکثرگرایی برای کشور باشن و ایشون شخصا که نمیتونن به مسائل و معضلات 95 میلیون ایرانی رسیدگی بکنن. احزاب و گروه‌های ملی‌گرایی که دارن فعالیت میکنن متاسفانه کوتاهی کردن در این زمینه. ببینید طیف‌های دیگه، گروه‌های دیگه رفتن به این سمت و سو، کارگروه‌های حقوق بشری رو درست کردن، کارگروه‌های انسانی رو درست کردن، تیم‌هایی رو تشکیل دادن که این گروه‌ها و این تیم‌ها حمایت میکنه از افرادی که میخوان در راستای اهداف اونها جلو برن و این اهداف رو جلو ببرن. ولی در طیف ملی‌گرایی و پادشاهی خواهی چیزی که شما فرمودید قطعا درسته. همه بار رو میخوان بندازن روی دوش خود رضا شاه دوم و این به نظر من کاملا غلطه. اینی که مثلا همه نشستن که رضا شاه یه کاری رو انجام بده و ایشون بیاد بگن آقا فلان کارو بکنید، فلان کارو انجام بدید، این یه مسئله فوق العاده اشتباهیه. ایشون رفتن توی یک سخنرانی در کانادا گفتن آقا یکی از وظایفی که شما ملی‌گراها دارید اگر واقعا میخواید کمک بکنید بیاد به وضعیت بچهای پناهنده در کشورهای مختلف رسیدگی بکنید. از اون روز تا به حال طیف‌ها و گروه‌ها و احزاب ملی‌گرا چه کار کردن؟ واقعا تونستن کاری رو انجام بدن. یک فرمان چی بهش میگن؟ فرمان شاه بوده، ولی از اون روز تا به حال هیچ اتفاق ملموسی نیفتاده. یه سری از افراد هم هستن که جانانه دارن تلاش میکنن. الان همین صحبتی که آرش داره میکنه، همین مشکلاتی که برای آرش یا هر کسی دیگه تو ترکیه به وجود اومده، یک سری از دوستان پادشاهی خواه ملی‌گرا بودن که جانانه اومدن کمک کردن، اومدن جلو وایسادن گفتن آقا ما میتونیم کمک رو به شما بکنیم. ولی یک نفر یا دو نفر یا سه نفر یا چهار نفر قدرت اون باند و رانتی که اون گروه ها رو به وجود میارد رو نداره و نمیتونه این پوشش رو برای همه داشته باشه. این یک وظیفه‌ایه که به گردن همه ماست، از خود بنده گرفته تا افراد و گروه های دیگه‌ای که دستشون میرسه و توان این رو دارن که باید این کار رو انجام بدن، این کار رو باید انجام بدن. اونها باید بیان طیف‌های ملی‌گرا، احزاب پادشاهی خواه، مشروطه خواه، بیان کارگروهای حقوق بشریشون رو با هم هماهنگ بکنن خارج از اون اختلاف نظرهایی که وجود داره، چون فعالیت در زمینه حقوق بشر دیدگاه سیاسی یا نمیدونم جایگاه سیاسی رو در بر نمیگیره. حقوق بشر یه چیزیه که شامل همه میشه، شامل من پادشاهی خواه میشه، ملی‌گرا میشه، شامل اون کسی که منو قبول هم نداره میشه، شامل مخالف من هم میشه، چون ایرانیه و ما باید براش انجام بدیم. و اگر بچهای احزاب بیان این کار رو بکنن، این بار از روی دوش خیلی ها برداشته میشه. این صحبتی که شما میفرمایید جناب تنگستانی کاملا درسته. اینی که مثلا بعضیا میگن شاهزاده که نمیتونه تک تک بیاد بشینه با همه ما صحبت بکنه و درد همه ما رو مرتفع بکنه. حالا جدا از این، ولی خب بحث حقوق بشر که مطرح میکنه، این روزها حقوق بشر گویا فقط شامل فاندیا و باندیا و چپا و اصلاح طلبها و کسایی که مخالف شاهزاده باشن یا بر علیه شاهزاده حرف بزنند میشه. آرش صحبت شما رو میشنوم. خب من شخصا انتظار از شخص جناب شاهزاده ندارم، چون فقط من یا آزیتا یا جناب ساسان رحیم‌پور نیستیم. خیلی از بچهای دیگه هستن که
مشابه ما هستن وضعیتشون در ترکیه و حتی در ایران هستن، زندانی‌های سیاسی که هنوز در ایران گرفتار هستن و حتی در کشورهای اروپایی که در خطر دیپورت هستن و من همچین انتظاری از شخص شاهزاده ندارم. انتظار من از گروه‌ها و احزاب‌های ملی‌گرا هست و همین دیگه. اوکی، چقدر کوتاه و کامل صحبت میکنی آرش، دمت گرم. برخلاف اون قیافه، اون سیس خشنی که گرفته، قلب مهربانی، خندم خوشگل میکنه. الان خندید. من هم بر این باور هستم که گروه ها و احزاب ملی‌گرا باید این کار رو انجام بدن. اینکه از شاهزاده رضا پهلوی انتظار اینو داشته باشیم که بخواد نمیدونم پیگیر وضعیت خانواده ها باشه، پیگیر نمیدونم وضعیت پناهجوها باشه، این کاملا مضحک، خنده داره. وظیفه یک رهبر سیاسی، وظیفه کسی که در رأس اون انقلاب ملی که ما داریم رقم میزنیم ایستاده چیزهای دیگه است. این احزاب و گروه ها هستن که باید این کارها رو انجام بدن. ولی متاسفانه در ماها و سالهای گذشته داریم میبینیم که به جای اینکه احزاب و گروه ها بیان دنبال سازماندهی باشن، بیان دنبال این باشن که در حوزه های مختلف بخوان فعالیت بکنن، بیان نمیدونم و به وضعیت پناهجویان در ترکیه و یا در دیگر کشورها اهمیت بدن، و یا اینکه آقا اصلا بیان یک بانک اطلاعاتی درست کنن. ببینید اصلا ما چند تا گروه نمیدونم حزب و جبهه و گروه و نمیدونم تشکر ملی‌گرا و پادشاهی خواه داریم، بیان اینها رو با یکدیگر هماهنگ بکنن، بیان در ارتباط بذارن. همه افتادن دنبال این که با شاهزاده در تماس باشند، با شاهزاده در ارتباط باشن. آقا با شاهزاده در ارتباط هم نباشید میتونید کار مفید انجام بدید. لزوما نباید حتما با شاهزاده در ارتباط باشید تا انسانهای مفیدی باشید یا اینکه فعالین سیاسی مفیدی باشید. میتونید خیلی مجزا، خیلی مستقل در راستای اهداف ملی و فردای ایران فعالیت بکنید و با شاهزاده در ارتباط نباشید. آقا چه نیازی هست که تک تک افراد بخوان با شاهزاده در تماس باشن، در ارتباط باشن؟ چه در ارتباط باشه که چی بشه، که چه کار بکنی؟ شاهزاده بهت بگه آره کار خوبیه که بیای نمیدونم پیگیر کار پناهجوها باشی، آقا قبلا گفته برو اون کار رو انجام بده. من واقعا اینو نمیتونم بفهمم که چرا همه بچهای پادشاهی خواه، همه که نه اغلب پادشاهی خواه، بچهای ملی‌گرا، کسانی که دغدغه فردای ایران رو دارن، به دنبال اینن که حتما نزدیک شاهزاده باشن، نمیدونم کنار شاهزاده باشن، 24 ساعت با شاهزاده در تماس باشن. آقا همچی چیزی اصلا درست نیست، منطقی نیست. بعدم قرار نیست که نمیدونم، حالا دهنمو باز نکنم چیزی بگم بیشتر از این دشمن پیدا بکنم. 1 دقیقه صحبت پایانی تک تکتون رو میشنوم. آزیتا جان شما. تشکر میکنم از شما که تشکر از من نکن آزیتا، نگاه کن، من وظیفه‌مه که صدای شما باشم. این که تا امروز هم باهاتون گفتگو نکردم، خودتون نیومده بودید باهاتون مصاحبه کنم، وگرنه مجله تصویری سینما رکس صدای تک تک شماست. مابقی بچه‌ای هم که حالا در ترکیه یا در دیگر کشورها هستن، اگر تصور میکنن حرفی برای گفتن دارن و یا اینکه مخالف نظرات من هستن، تصور میکنن وظیفه شاهزاده است که حتما پیگیر کارشون باشه. بیان آقا بیا تو برنامه با هم دیگه گفتگو کنیم. با گفتگو کردن است که میتونیم فردامون رو بسازیم. تشکر از من نکن، من وظیفه رسانه‌ایم رو دارم انجام میدم. دیگر رسانه‌ها و یا دیگر همکاران رسانه‌ای من اگر درست وظیفه‌شون رو انجام نمیدن، دلیل بر خوب بودن من نیست. من استانداردهای رسانه‌ایم رو دارم رعایت میکنم. بفرما. ببینید، فقط صحبت من و آرش و ساسان و امثال ما نیست. مشابه ما بچهای سیاسی، بچه‌ای که تبعید شدن، تبعید اجباری شدن توی ترکیه، کشورهای دیگه، خب خیلی زیادن. ما هم از هموطنامون توقع داریم که حمایت میکنن این بچه‌ها رو، به هر حال به ساحل امنی برسن، حمایت عاطفی بکنن. همه واقعا درگیر مشکلات روحی و روانی و مشکلات خیلی جسمی زیادی هستن بعد از زندان که میان بیرون. شاید یکی بگه مثلا شما 2 ماه زندان بودی، آقا فرقی نمیکنه. هر شخص 1 سال بوده، 2 ماه بوده، حتی 1 روز، مشکلات هر کسی رنجش برای خودش محترمه. و اینکه ما الان توی شرایطی که توی ترکیه هستیم، پناهجو هستیم، حق کار نداریم، ما آنچنان حمایتی دولت از ما نمیکنه که البته خب هر کشوری به فکر منافع ملی کشور خودش هست و توقعی هم نداریم از این کشور. ولی در هر حال امیدوارم کسانی باشن که بیان پشت بچه‌ها وایسن، بدون اینکه تفتیش عقاید بکنن، بدون اینکه بخوان مثلا بچه‌ها رو متهم کنن به گرایش سیاسی و همه جوره دست بچه‌های ایران رو بگیرن توی غربت. آرش شما؟ خب من والا هیچ وقت دنبال ویزا و این چیزا نبودم، عرض کردم خدمتتون، ولی خب الان توی شرایطی قرار گرفتم که واقعا نیاز به کمک دارم و از گروه‌ها و احزاب‌های ملی‌گرا و پادشاهی خواه انتظار کمک دارم و آرزوم آزادی ایران. حرف خاصی هم ندارم در مورد این که گفتی سیستون خیلی خشنه. آره من کلا همین جوری ام، ولی خب قلب خیلی مهربونی دارم.
خب یه تبلیغ از قلبش هم کرد. آرش صحبتی دیگه داری؟ آرش یه برم سراغ ساسان. نه صحبت ندارم. ساسان جان شما؟ من هم جناب تنگستانی عزیز به نوبه خودم اینجا جا داره از تمام زحماتی که رضا شاه دوم برای مردم ایران کشیدن و دارن میکشن و این بار رو دارن به دوششون هم میکنن برای آزادی کشور تشکر کنم از همه عزیزانی که آرش میگم. آرش ساسان نگاه کن، اگر شاهزاده رضا پهلوی هر کاری داره میکنه به این خاطر که پدره، وظیفه یک پدر پدری کردن برای اعضای خانواده‌شه. بعید میدونم که شاهزاده رضا پهلوی اصلا نیازی به تشکر داشته باشه. به باور من ببخشید از اینکه حرف تا قطع کردم، چون این تعارف ها واقعا مسئله رو عرض کنم از ایشون به عنوان پدر و تمام فرزندان ایران که برای آزادی جان خودشون رو دادن، زندگی خودشون رو دادن. بذار ساسان نگاه کن، ساسان بذار به جای این طرفه یه سوال دیگه از تو بپرسم، چون یکم بیشتر از آزیتا و آرش صحبت کردی و اینها. البته اگر آزیتا و آرش هم پاسخی داشتن و خواستن پاسخی بدن من میشنوم. آقا فرقه جنون مثلا در هفته و ماه‌های گذشته مدام دارن حمله میکنن به بچهای سامانه پادشاهی، بچهای ملیگرا که آقا اینها نمیدونم تو ناز و فلان دارن زندگی میکنن، به محضی که از ایران خارج میشن نمیدونم کارشون درست میشه میان بیرون، در حالی که ما میبینیم که این فرقه جنون هستن که به محض اینکه هنوز از ایران بیرون نیومدن نمیدونم به ویزای فرانسه و ویزای امریکا و ویزای اینور و اونور رو دارند. پاسخی به این افراد اگه داری بده، اگر آزیتا و آرش هم پاسخی دارن میشنوم. فقط در یک جمله میگم، توی 7 سال گذشته در سخت‌ترین شرایط جسمی و اقتصادی زندگی کردم، بدترین روزها رو تجربه کردم و همین الان که جناب تنگستانی با شما دارم صحبت میکنم برای هزینه‌های درمانم و حتی وکیلم و حتی زندگیم به خاطر شرایطی که پیش اومده و هر روز باید برم و به پلیس خودم رو معرفی بکنم به خاطر که وضعیت جسمی منو به کمپ نفرستادن، یک لینک گوفاندمی باز کردم و درخواست کمک کردم که اگر کسی میتونه از من کمک بکنه که من از این شرایط بیرون بیام یا یه هزینه‌ای رو جمع بکنم تا بتونم از ترکیه یک جوری خودم رو نجات بدم. این چیزیه که من باهاش دارم دست و پنجه نرم میکنم. هیچ رفاهی برای ما وجود نداره. ای کاش این رو میتونستم بقیه درک بکنم، در صورتی که حمایت ها از گروه های دیگه اصلا به اینجا نمیرسه. من یک گوفاندمی رو الان 20 روزه با کمک یکی از دوستانم باز کردم که از طریق چون تو ترکیه اجازه این کارو ندارم، هرچندم که راضی نبودم ولی خب توی شرایط قرار گرفتم که مجبور شدم یه لینک گوفاندمی رو باز کردم که مثلا یکی بیاد یه کمکی بهم بکنه یا یه مبلغی برام جمع آوری بشه که بتونم حداقل هندل کنم اتفاقات روزانه دور و برم رو. بیشتر از این نمیخوام دیگه صحبت کنم. زنده باد. آزیتا و آرش شما صحبتی دارید پایانی؟ بله، منم خواهش میکنم که دوستانی که صدای ما رو میشنون، تصویر ما رو میبینن، به خاطر تامین هزینه‌های پناهندگی و پناهجویی توی ترکیه و همینطور خروج از ترکیه ما اومدیم لینک گوفاندمی رو انداختیم به واسطه یکی از دوستان عزیزمون برای من و آرش که جدا جدا هست و امیدواریم که کمک‌هایی صورت بگیره و ما بتونیم که خودمون رو از این شرایط نجات بدیم. و در مورد اون قضیه که گفتیم، بله واقعا حتی توی زندان بین بچه‌های سیاسی هم فرق هست و بعضی از افرادی که میگن صادر شدن، یک ماه رسیدن فرانسه، اروپا، آمریکا، اینها قطعا وجود داره و اینها همه خود اون سازوکار جمهوری اسلامی هست که بین بچه‌ها هم تفرقه بندازه، اختلاف افکنی بکنه و همین که بعضی‌ها رو خیلی راحت میخره و بقیه هم که داره تخریب میکنه. زنده باد. آرش هم که فکر نمی‌کنم صحبتی داشته باشه، سیس عقاب گرفته و سیس صحبت پایانی اینه که چه عجب. بگو آرش بگو. میگن که آنچه که عیان است چه حاجت به بیان است. خب معلومه که الان ما بچهای پادشاهی خامن، ساسان، آزیتا، بهزاد همراهی و خیلی دیگه تو این وضعیت هستیم و اونایی که پادشاهی خواهی نیستن و چپول هستن الان به فرانسه و اروپا رسیدن. همین حرف همین هستن. زنده باد. سیس عقابش رو شکند و صحبت کرد. اون سیس خشنی که گرفته بود رو چند تا نکته پایانی بگم در مورد بحث گوفاندمی که بچه‌ها گفتن اگر تمایل دارید حتما حمایت کنید، کمک کنید. من در این برنامه تبلیغ مجله تصویری سینما رکس رو نمی‌کنم. کسانی که در این برنامه میخوان حمایت مالی بکنن از مجله تصویری سینما رکس، ازشون میخوام که به گوفاندمی که بچه‌ها گذاشتن حمایت، یعنی اون حمایتی که میخوام بکنن رو از گوفاندمی بچه‌ها داشته باشن، نه از مجله تصویری سینما رکس. این که حالا فردا بیان بگن نمیدونم محمد تنگستانی تبلیغ گوفاندمی فلان و چی، همچین چیزی نیست. من وظیفم اطلاع رسانی بوده. لابلای صحبت هاشون بچه‌ها خودشون صحبت کردن، مثلا اطلاع نداشتم از اینکه گوفاندمی گذاشتن، ولی خب حتما هم خودم کمک خواهم کرد، هم این که باز تکرار میکنم کسانی که به این قسمت از برنامه
سینما رکس میخوان کمک مالی بکنن به من کمک نکنید در این قسمت، برید به گوفاندمی که بچه‌ها گذاشتن کمک بکنید و جونم واسهتون بگه در ملی گرایی فقط عشق به وطن هست، نه پول هست، نه فاند هست، نه باندی هست، هیچی نیست، فقط عشق به فردای وطنه. به باور من وظیفه احزاب سیاسی و گروه‌های سیاسی است باید یک تشکلی ایجاد بشه یقه تک تک احزاب سیاسی ملی گرا. من کاری به فرقه جنون و چپیا و اصلاح طلب‌ها ندارم. خود ماها باید یه اتحادی رو رقم بزنیم. اینکه انتظار از شاهزاده رضا پهلوی داشته باشیم پیگیر کار بچه‌ها باشه انتظار خیلی بیجایی است. وظیفه شاهزاده چیزی دیگر است که داره به درستی به وظیفه خودش عمل میکنه. ای کاش که یک گروهی تشکیل بشه، یک گروه کوچیکی تشکیل بشه. آقا یکی یکی برید یقه احزاب و گروه ها و نمیدونم جبهه ها و تشکل ها رو بگیرید، بگید آقا برای پناهجوها چه کار میتونید بکنید. اگرم پاسختون رو ندادن بیاید به من بگید، من باشون مصاحبه میکنم ببینم چرا پاسختون رو نمیدن و چرا فقط دوست دارن با شاهزاده در ارتباط باشن و فقط میخوان اطراف شاهزاده باشن، در حالی که باید به فکر جوانان وطن باشن. جوانان وطن فقط کسانی که در ایران هستن نیستن، اونهایی هم که بیرون از ایران و الان در ترکیه در شرایط بدی دارن زندگی میکنن، اونها هم پاره‌های تن ما و جگرگوشه های ما هستند. در پایان ملت شریف ایران درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.